گذر تابوت نخستین قربانیان حمله در شام یکشنبه از کوچه‌های شهر طنطای مصر. در اینجا مراسم ویداع با 2 تن برگزار شد که صبح 9 اپریل در نتیجه ترکش‌ها در کلیساها جان دادند. دیدن این بیرحمی بسیار تلخ و دردناک است. ما انتظار نداشتیم آنهایی که با ما در یک کشور زندگی میکنند و ما با آنها دوستانه و با محبت مناسبت میکنیم چنین کار میکنند. ترکش اول در کلیسای قبتی‌ها در شهر طنطا صورت گرفت که در آنجا صدها نفر در مراسم یکشنبه مغفرت شرکت داشتند. چند ساعت بعد از این یک مرگ طلب بمبی را در نزد دروازه کلیسای در شهر اسکندریه ترکاند. مقامات گفتند 44 نفر کشته شدند و 100 نفر زخم برداشتند. مسئولیت حمله را گروه افراطگرای به نام دولت اسلامی بر دوش گرفت. بعد از این عبدالفتاح سیسی رئیس جمهور مصر در کشور برای 3 ماه وضع فوق‌العاده اعلان کرد. او به واحدهای ارتش امر داد که برای کمک در محافظت نصرانیان مصری به ماموران پلیس کمک کنند. 10% اهالی مصر را مسیحیان تشکیل می‌دهند.